دوستا السلام علیکم. صبح شم بخیر. سلام و احترامات از مرا قبول کن در هر سر جهان که هستیم. خدا تمام شما را خوش بیلا، سلامت بیلا و در کارهای نیک شما را خداوند علم موفق کنه. دوستا قسط پنجمی سفر ایران و جیل زندان هرات و اینا را خدمت شما عرض کنم. ما گلوک دوستا بسیار مهربانی منا دیروز یک از دوستا گفت که چیم خود تازه آپریشن کده بغیر عینک را نرو که از بعدی بسیار الرژی داره، بسیار حساسیت داره. ما هر روز که میمدم خو صبحگاه از خاطر از خانه برم شم دیگه برنه مشم سر که صبحگاه هوا صاف و خاکوادم نیا عینک چیم کدم فقط دم وقتی که ویڈیو ریکارڈنگ مکدم همو زمان ما عینک خو برم کردم. باز همی دوستا که دیروز قدر تحقیق کده خدا اینار خیر بده، تشکر. باز رفتم یک عینک سیاه هم بری خوب گرفتم، یعنی که است عینک کٹا گرفتم تاکہ من چیم خاک ماک نره. امروز عینک چیم کده میخوایم که پنجمنا قسطی سفر ایران و که آخرش د جیل هرات رسیدیم او رو بخشش نقل کنم. قوما انتظار اسماعیل خان بدی تمام مومن ششته دی روی مطرف دیوال بود د پیش دیوال اسٹیج ڈائز کو نہ بود ایک مقصد ایک رقم جور کدت کی اوبا منجی استشن سخنرانی کنا دیگه مرز بس کی قیدیا و دیگه بندیا غدر ترستت کہ اسماعیل خان انتر ظالمہ اسماعیل خان امات خیر دنیا تو سر خام خواہ استش دی گب زدی انال امات دی ترمنا انال امات دو ترمنا خو زندان ہے دیگه از دور دور آوازہ ما آیا کہ مثالای گواہی بد مگر کنال امات نہیں ترمنا انال امات و ترم مار استیشی زیاد ورخطا شدم ورخطا ازی شدم کہ اسماعیل خان رام خبر بدم کہ بسیار ظالم آدمہ علی گفتم اگر بایا دمزی کار کنا مارے امزی جبور کنا ایگو جائے دا تنائی بوبر بند کنا ایگو کار دیگا دا حق مکنا ما چیز کار میتنم نا بسیار زیاد ترس خوردم. وی قیدیام احساس ایران فامیدت کی ما ترس خوردم یا ہم دیگا اللہ بتر غدر گواہ گفت. خلاصہ دمی اسنا ہمو بچہ کی میں نے زندان انچارج بود انچارجی از طرف حکومت بدے گا ہمو کی گفتم قابلی بود مارا مگفت کہ ہر مردم را مگفت ہر کس کی دزی متا مسافر کار گرفت خیر شنیہ خود امام مسافر مگر چو بسیار بدزبو بودک تمام زندان ازو ترس مخوردک. بس ایک خوبی دیگه یہ بودک کہ خود چی دا زندان مردانہ بود خاتون چی دا زندان زنانہ بود دیگه یہ امادت کہ اماد امتر بسیار دا قار مردم را گفت اللہ تیت پرکشن بورن کماندان صاحب نم آیا کہ جنرال صاحب نم آیا امترا گفتے گو چیز. خلاصہ مردم تیت پرک شد کم ذرا د جان ازمم جان امات ترسم گم شد. بس چونکہ قدزمہ بسیار زیاد خوب بود خوب کس قدزو دا آسانی کا اپنا بزدو بسیار بدزبو بود. روزای جمعہ کسائی کی زندشت اونا زنائش میمت باز اونا رو اتاق علیدہ میدد بری 2 ساعت 3 ساعت 4 ساعت خوب دایی تلاشیا وہ دیگا از مختلف جایہ خاتونو چرس مرس بور کده بودو امو گبارا تانه میدد که از فلان جای زن شم ما چرس کشیدیم یا کیا درما معلوم ان کی. خلاصہ کس پیشی چونگ زدہ نمیتنیست وقت مردم اشی ترس مخورد خچی زیاد گب نمیزد بسیار کم آدم آبود که قدزنا خوب بود اور قدزما از تمام قدر زیاد قدزما و عبدالحمید از تمام قدر زیاد خوب بود. عبدالحمید خوب یک آدم عجیز ہے ماشاءاللہ بسیار خوب مرتکایا لیکن تمام گب مب را قمام گفتم دیگه. عبدالحمید البته مر توش مکد یعنی ترکو ونو ترکو یا منی مکد ما از منی زو بیچاره کئی مشدو تیز خود از دو که زوری غیتا تو مرد بلامی دی دیگه که ما دک قچی جور بخیری کدم باز گفتم چی قصه بوده که اسماعیل خان صاحب چرا قار کده رفتک مردما مرا ترس دادد که خیر استونیه نه گفت بچه شو گفت تو کی کار گرفته میکنه کو بیچاره پٹکای دیگه اگر اسماعیل خان کجا او کجا نه گفت نه گفت تو ترگبا نیه گفت اصل د زندانی زنانه د زندانی زنانه یک زن پیر را قد یک بچه 12 ساله اردو شوره د جرم زنا بندی کرده بود تیر د جرم زنا بندی کرده بود. بس اسماعیل خان دیگه د زو بسیار قدر قار شمده بود که بچه 12 ساله رسیل کو یک خاتونی 60-70 ساله رسیل کو
ای مردم چری ترمنا چره مادر یگو کسا یک قدر به عزت منا مادر یگو کسا چره یک قص بیاب منا دزو قار کده بود دزو قار کده کئی کده رفت دیگه نمایا برد تو سن کار خو ما یک چیز دیگر باز مگم که در زیاد ممدا تازه نه من زندان اولنا پنجشنبه خو نقل کدم که سر مرا کل کد سر جنگ شد د دویمنا پنجشنبه آن بس مویم که بور شد یک سه چهار تار مویم سفید بود از بعد که مویم بور شد توقنم که او ماشاءالله مویای سفیدم گم شد دیلم خوشه خیره که دیگه پنجشنبه کل کدم دیگه مویم لابتر مضبوط میشه نه امی تر مور شنده که موی کل کدی و قدرتر زورتو برم شالان که ما برود خود زندگی کل نکدم بعضم انت زورتو ہے نا دیگه پنجشنبه که کل کد سر به بسیار سوخت از عبدالحمید پرسان کدم هم گفت یار یخو این دایی اول نه دفعه سوخت نکدیم دفعه خو بسیار سوخت منا دیگه دویم دفعه که سر را کل کد باز موی بور شد تو خدم که یک دوری سر ما بسیار قدر مویش سفید شده اوقات مرا تلخ کرد خو هیچ کار از بس من نمیاد امی سیوم پنجشنبه که خالی هم پالی ماشین میدیدی نه امو بلیٹ که خدچی سر را کل منا خالی امور میدیدی سر یدم سوخت مکد خدا نجات بیده دیگه ازو بعد دیگه دار پنجشنبه فقط صبحگاه که مگفتال سرار کل که امو پالی ماشین را دگیر مردم میدیدم بلیٹ را نه امو دیگه سر دم گاه سوخت میگرفت دیگه وطندارا مو کمی تر زندان تیر کدر ای بدی که مورا آواز داد که شمورا مبری دا پیش قاضی مبری یا دا اگو عدالت مبری کولی اردو مبری دا کولی اردو شمورا مبری دا اونجی کولی اردو مربوط دا فوج دیگه تندارای کویچر مگم دوستای کویچر اونجی شمورا مبری باز اینجی دا دیست مو یک دنات کڑی مندزا یالی ولچک آلی کستا مو کلف نداره مو یک دنا پیلا نداشتی که منش شای بگیری دیگه خواب نداشتی که منش نان بگیری مو کلف از کجا کنی ولی کلف نیا حال سر از مو غل و مغال کدری اسکار که حالا کلف پیدا کنه کلف خو دیگه قیدیا دل سوخت یک دنا کلف عبدالحمید را داد یک دنا کلف مارا داد دیس خو کلف کده بور رفتی همینجی رفتی قوما ہمارا پیسہ کلو دادا بود همینجی اردو اسکار را گفتم که سری ٹھانگا بوری مو ٹھانگا مو اسب گاڑی را مو ٹھانگا مگی گفتم سری اسب گاڑی بوری گفت پول میں خواهد ما گفتم چند میں خواهد گفت که ایج نخواهد 10,000 میں خواهد ما بال کدم 10,000 دادم گفتم نکردن ٹھانگا بگرم مورد دجیب وقت گفت برو بیا پیاده بیا گفت چی میکنی جوان استی و پیسه را دجیب وقت مور پیدا برد را که است خامه بود مو که است چپلی مپلی مو تمام د جای ممندات بوٹ موٹ مو تمام د جای ممندات مور سرپایی از دیگرو قرض کده دیپتی کاو پارا همو سرپایی د پای مو بود هرات که است گرمی شی بخت گرمی تفتان اللی سیار بد رقم گرمی اگر چی اونا خبر داره که آواز کجا ما بلی خانه یک دنه بور جور من یک دور سلاخ بلا بعد همزو دور میز ده بدبلی زو سلاخ زو بوټه میله بقدی دا نوشکی وری بقدی دا تفتان وری تفتان خو خیر تفتان و نوشکی چدر سلاخ نه اینا د کلکین خو بوټه مټه خاصه میله خاصه تر مړه بس بعد کی میز ده وزنو د خانه بعد خنوک ما خود ای روزا خالی سولر هم دا شمسی ہے یک بلوک وسائل بیٹری میٹری ہے او زمان د هرات کی بودک ابو زندان هم بلی سی مترک سلاخ بودک همو خوب بات میداد بقید پنکا وری می چلیدن لیکن همو خاک کی د زمین بود د سرک او بسیار سرخ بود مو کی رام رفتی پایه مردر میداد دمین یک دو دختری بسیار خوشنمای گیر کد را سلام کد اسکرا سلام کد گفت که لهجه راتی خود بیادر گفت یا چی کار کده امی یک تنه اسکر بسیار کلو بیادب بود در جای ادب خوب هم است بد هم است بد اخلاق هم است خوش اخلاق هم است امی بسیار بد گپ زد گفت یار دو زنا کنه ما گفتم چرا دروغ میگی دخترو کار شما ده اما اسکر را بسیار بد گپ زد دیگه او گپ را ما علی گفته نمیتونم
وہ بسیار بد گپ زد کی بد گپ زد ام دیگه اسکری شریف کی بود و قار شما دمات یک چپلاق دروی عزیز داردوشی یک بلوک مشتکری کت جستایز مو قلب قول سرک مردمم جمع شده یاردو من کل مشتکری نه دخترو اینار زیاد دوزد و او کی و دیگه دوست کی قار شم دیگه اسکر او گفت چرا ای تر گفتی که از خاطر تو مره من تر بد گپ زد نه بس خلاصه تو مرد مبودی اسکری نمکدی تو ممزی وری گو کار مکدی نه یک گبی دیگر بسیار کلو تون زد دیگه خوب خلاصه پیسه ټانګرم پیسې اس ګاډیرم ای نجوان جیب خکات رافتی دونجی رافتی کی بور پیش یک افسر پیش کدا کہ نام شی سرورم حضری لشکرگاه یا لیکن خوی بوشی بعضم گینا از خندار لی گینا از زمان چون از بسیار دا خلیت بود خندار خلاصه خوی بوش هم زناوری بود سلام کردیم سلام اور جواب نداد منجی تو درفت میفت نداد نہ چای سلازت نہ کم ذرا خوبی کد خدمو اجازت خواستم گفتم مود زندان سگریٹ کشیده نمیتونی اگر اجازت میدی ما یک پاکت سگریٹ میخورم تاکہ من جستیم آردوی ما سگریٹ میکشیم وہ اجازت نداد بالکل هم اجازت نداد یم گفت پیسه داره پیسه خمار بدی سگریٹ چیونی ما گفتم نه نمیخورم خیلی اسکار اگر بریم خرید خلاصه یه منجی مورشن از مو تحقیقات گرفت پرسان کد نوشته کد پرسان کد نوشته کد پرسان کد نوشته کد یک روتین یک معمول ای جور شده هر روز از بعد مورا زندان میرا دیس مو قلفم کی خودون مو ندری یک گھنٹه یک ساعت دو ساعت خو خالی بلدی قلف نگردی کی مور دل چی بوس از مور قلف بدیا بعض از اون جمعی دا اینجی دا زندان کی دا قول اردو شاید فوجی عدالت بدیدگا دا اصطلاح پاکستانی فوجی عدالت افغانستانی خودون چی قول اردو مو فهمه دوستای از مو که دا کویتا اینا شاید قول اردو نه فهمه قول اردو کستا فوجی عدالت رمگا دیگه دا فوجی عدالت کستا مور پیش مکدگی آدم اونو منجی باز میشن بس کٹر مهربانی را سرور مکد سرور اونو منجی مور شندت دیگه دیگه یک قطره خوبی قدزمو نمکد پیش قدر ظالم کدم خلاصه یک معمول جور شده بود هر روز مورا مو برد آخر شی زندان شکایت کردم گفتم امیز دو نفر کی مورا چیز مبرا قول اردو مبرا امیر بدلی کن جایزی گو کس دیگر کن خوب اونا دیگر کس رئی کد بس امی تر خوب شد که بس اسب گاڑی می گرفتی سری اسب گاڑی مو رفتی هم یک مشکل مو حل شده بود که پای مولوج بود چپلی مو پارا از کس دیگر پای کردی مخاق ماک پای مردر نمیدن یک روز که خب خلاصه اونجا مو رفتی مو خد سرور هم قدر جنجال مکدی سرور بور رئی کد پیشی گو سارنوال الما خبر نیم دیگه که سارنوال دا پاکستان چیز میگه او کستا وردی نظامی پوشته بود وردی فوجی پوشته او هم اعتقاد شوخ نمیداد قرار دو نفر بودمت حسب معمول که دا دفترهای پاکستان میشه اون قرار ششتات نقل کدری بود اردوشی هرچی مگفتی مسئله از موچ کار میشه بشه مگفت کار میشه آخر چی دا گوش مزده گفت که والا می آرد بسیار زیاد گران شده وطندار یک بوجی آرد و گیتا خو آرد بسیار پرایمو بود دار کشور بوجیای 100 کیلویی بودک قوما بوجیای گونیای 100 کیلو والا گونیای آرد 100 کیلویی بودک دیگه اینمی مرتکه دا گوش مزده که آرد گران شده اگر آرد مار دادم پیسه آرد برابر نمشه کش که ایگو کار شنا که آدم بری آرد مارد خریده بیتنه خلاصه ما فهمیدم که آدم دیگه دل چی دا پیسه هسته ولی مو پیسه از کجا تدی خدا روزی بد را نرسه قوما ساده دم نه خوب اینجی که ما پس زندان رفتی ولی خدا خبر کید 2 هفته یا 3 هفته مو زندان موری مای نمی قول اردو موری مای اینجی از حیدری جاغوری اگر است او دوست خدا ور نگاه کنه یک جوان بچه پیدا شد آقای حیدری
جی خط دوستا آماد اگین جی مارو گفت کی در زندان اگر تو اجازت میدی مو موری یک دنه جنرال آصف یک دنه شریک بویا او دوست ازو که برار ازو که است جنراله na Irak. Kada zu gab mu gya gar tu ra go kar kada. Ma kumala borin. Khub khane padar ziyabad basama mu gab kur mu khuda adam ra be qawm ka bad qawm khane be qawm nakna na. قوم da marchi bad basha bazam ta dar da makhra. Wala sa yi qawma izmu mashallah khub adam abud raftan. Azunji subay shi ke amada rang mangazna farida bud bisar war khatab. والله قلت اشتباه كده كريك سر مو درك شد نام ترنا گرفتی وخو گفت ما تنظیمی از خدا میخوایم وقلت يا حاجی برکت بشه آقا یوسفی بشه دکتر جواد بشه گفت نام تو رو خو نگرفت گفت اگر دوستای زو بشه کوئی چگیا بشه همین سیاست والا سیاست داناش یا هم زورانی مجاهدین کی بوده یگو امزنا بشه گفت ما خو اشتنینی مناره مگم دو جوار خطاش دمکت نه اونا آدمای سیاسی نیه اونا کسته چپالیه چپال مزنه ایران مای سامان مامان مبره یگو پولیس رو رشوت مشوت نده پولیس کارشم ده اوره اور اینج بندی کرد بس ورخطا امر مغال چیز کار کردی ما که بیار خو دمو سارنوالی کی بار برده بود و نمونجی هم یک افسر وقت نامش دیات نبود دیگه چون که نام هم دبل جاغی آدم نوشته دیگه هر جای دنیا میره واجه نه گفتم نمونجی کستا شما بهترین قدم زو مرتکب ورین یک دفعه گپ دین پرسان کن که چند خلطه عرض میخواه ولی مردم از رگون رات بلدیز ما بسیار زیاد پیسه جمع کرده که پیسه جمع کنه آقای حیدری کی رفته اونجا گپ زده اینا من کل خود جلسه کرده میٹنگ کرده مسئله مشوره کرده اینا پیسه خوب قدر جمع کرده دیگه ماشاءالله کلو جمع کرده خدا چند صد لک جمع کرده تاجرار خداوند علم از روی آدم نگره آدمای غیرتی را روی آدم نگره امنا از رگو تمام شی جمع شد جلسه کرده خوب کلو پیسه جمع کرده بزی مر گفتم آقای حیدری گفتم قوما خبرت پیسه میسه جمع کرده این مو چرنگا خرج کنی ما تم دمو سارنوالی بورین مو سارنوال را کچ گپ دین سلام علیکم اونمور یک گونیار دو گونیار پنج گونیار دا گونیار اونمور دیگه پیسه رشوت نگین ندین کی کارشم خراب نشه اونمور دا گوجی هار کنجری شگپ دین آخر چی و مگر نه یک گوجی هار بدی دیگه چه نخس نخ بدی میگو کار بورین کن قدم زو اینا خوب امیر مشورې مرا فی الحال قبول کړ لیکن وخت کې رافت سارنوالی ملاقات کړ د سارنوالی قد سارنوال ملاقات کړ په لفظ پښتو دی ګل خبر نه درې چې سارنوال چې معنا دره چې کدام عہدیدار رمګه مارا اس کو خبر دی ګامو لفظی ترجمه مو نه مني پاکستان والا نه دیگه اینا کرافت قدزو باز گپ زدن تنست باز که ما دا باز مگیالی چیز کار کنی که همو چیز خبر نشنه همو جنرال آصف او جنرال آصف بود او کی بود گاه دا ایز به حرکتی شیخ آصف بود او دا قرباغ یک دفعه نه چندین دفعه قد آدمای ازمو که از اینجی سلام برد قد ازوا جنگ کده بود و ازمور کسته دا قرباغ متاسفانه هر دفعه که منفرار رئیم کدی قد صلاح دیگر رای شده حرکتی ها میگرفت حرکتی های شیخ آصف و دا قرباغ اینار چندین یک دفعه بسیار مضبوط چور کرد اون دفعه مو بسیار کلو اسلام رای کرده بودی قومای آقای مقصودی بود از ناور از جرغای برجگای اینا بسیار کلو اصلا بردد یک دوست مو جواد دکتر جواد هم قنجقیز نبود دیگه دا جواد خو کار نگرفته تو نا بفهمید که این آدم عزیز یو تر آدم نیه که مد ازی کار بگیری لیکن اسلام اصلا را چور کرده بود نمو زمان علمی جنرال آصف د قرباغ بود از طرف حرکت شیخ آصف دیگه این دوستا خدا ورخطاش داد که اگر خدا نخواسته خبر شد که تو تنظیمی یا تو رضا وکیلی بس ایگو کار نشنه خلاصه یا دیگه نزدیک از اون نرفته برار شرم گفته گم کو ایگو داره ٹپالیه دیگه بود اقام از اونی خودان چه ایگو کار کنه اونا کنه نکنه دیگه یک روز همی تر شد که غیر پنجشنبه که دیگه روز پنجشنبه مورد صف استم که دلین تمام مر شنگک منگک مر تو هم که سرسنبال مر نه یک روز همی تر تمام را دلین استکت
دیگه مو ایران به دیگه خو بندی دیگه بندی اختیار خود خور نداره هر کار کی دیگه رو کده محترم میشه نه دیگه یک نفری پاکستانی بودی که پاکستانی هم افغانی پاکستانی کټه لونگی د خیال مز با جوړ بود یا ما ته گمینجی تمام شوق نداشت که مردم رسیل کنه بعضا مردم رسیل کرده بود نه این مردم رسیل کرده کم جو بندیار یکا خسیل نکردم تر سن پیرو میرو نظمو که تو خط سیده سن نظمو آمد هم که ما دا مرد پشتو بود کن تو پاکستانی مزما خموجی بود کالا مالای تو پاکستانی لیه بتمان ما پاکستانی بود چیز کار کده ما تو ما هیچ کارم نکدم منی زندان یک دنه کٹا افسر بود نامی دستگیر او یک باڑی بسیار کلان داشت خدی بسیار بلند داشت ریش داشت خوب مرد که زوراور بود د حساب باڑی ماڑی خوب بسیار طاقتور مرد که معلوم شد او قد از مسجد داشت او کستا قدزی بودا گور گفت که دستگیر صاحب یادم رو بیدی که ما بخورم او گفت خو تو بیا بوری توت بخوری خوش که توت خوردم در زندان توت هم قدر بود نه گفت بیا که بوری توت بخوری تو گفت نه تو توت ریلا که تو اینمی آدم را بیدی که ما ببرم خلاصه قدر اردوشی منکل خو گپ شپ کد بیس کد تکرار کد امی دستگیر بازی داد گفت تو بیا بوری خواهی خواهی توتا نمیتونه نه بیا بوری توت بود بخوری باز بعد مایی خده دوباره ایزی گپ موی بدونمو شد که او برتکار رفت بس مو مندی دیگه و خدا او تر خلاص هم نمیشه دیگه تر اسو خلاص هم نمیشه که یو کس بگه میره علاقه بس ما گایلا کنه نه او تر هم نمیشه دیگه از اونجی تقریبا 3 4 5 هفته تیر شد یا 4 هفته تیر شده بود از بعد ماه محرم آمد ماه محرم که آمد همی تر د فکر آدم مایا دیگه خو زمانه جوانی هم بوده گو رقم همی تر ننگ خورده دی که ماه محرم است بدون ماتم مو چطور تیر کنی نه همینجی گشتم من زندان که تمام بندیا که شک کده معلوم کردم که کی چی آیا 4 دنه ایرانی پیدا شد دیگه از ارگونی لشکرگاه بود از مساقلا بود مرتکه همی تر یک انمی عجیب بود که مارکیٹ داشت یک امو انجینیر صاحب بود انجینیر هوایی دیگه هم تر نفر قدر جمع شد تر معلومات که کده بگو 20 21 نفر شیا بور شد دمو بارک که خود نبودم دمو بارک کم که است یک دنه کما بدماشی سیدون شیگو بود که آدم کشتد و او متاسفانه بدماش هم بود آدم هم کشته بود بازم در زندان بود بسته نماز میخواند ما خوش نداشتم ما ترکیه مکه نمیکردم بس درا که در زندان که بورس دی آمدی اون دراش کرد بس هر کار کردی ورم قدشمو نکردم ما بالکل ترکیه مکه نمیکردم خلاصه 20 21 نفر شیعه پیدا کردی وقتی که اینا رو گفتم بیا که د ماه محرمه د روز عاشورا من یک ماتم کنی خو سوای 4 دنه ایرانی یک ما یک عبدالحمید دیگه قسم استنشت ای من د متر قصه متر تیر شد هیچ کس از گفت نشد خلاصه دبرو قوما جمع کرده بود پیسه دبرو بسیار از درگو پریشان بود کوشش میکرد که مور بگو رقم خلاص کنه نام شد باز که یک دفعه مور بردک د قول اردو البته همیشه قدر شنیدم که امو ملا امو قاضی امو جج که در فوجی عدالت میشنه اونمو یک آدم بسیار خوبه یک آدم بسیار با انصافه یک آدم کلو خوب مرد که دیگه وہ کوشش میکردی که گو قیدمو ملاو شنه یک روز رفتی پیش سرور اینمی تر همیشه وری مور ایگنور میکرد تاول نمیگرفتی همونجی میشن 1-2 بجه که میشد باز مور پاس ریم کرد و از اینجی دا بارک دیگه دیگران والای مو قدزوا که اشتی کده دی یا دیگه انتظار میشیشت که نا کئی بای که مو نان بخری خلاصه شک شده کمی اسکرا که مور برده بود امینا شک کد نام همزو ملا رو گرفت ملا دا یک کنجا که همزو دفتر داره وضو مکد پیش یاوز ما گفتم یک دفعه بیل که ما برم پیش ملا صاحب اینا بر از گفت نشت مر نیست
kinais ma khod kashgirak kad kashgirak dami kashgirak dindingi zanjiri distu kashkashi payu tokshi imulla dara wuzum kad imulla pas kitokat aziz karar chigaba چیز قای قشنگه به زبان خود گفت خلاصه ما گفتم که مولوی صاحب ما پاکستانی هستم بدون گناه بند هستم زندان ما میخوایم قدر شما گپ دیم اینا مر نمیله که ما پیش شما بایم یه بیتر وضوی خود نیمکلای استا شد چی گپ بیا ما گفتم تو وضو کتاو غیتر ما پیش تو مایم ای تاشیش وضو کدک بسیار اوقات چی تلخ شد در تشویش هم بودک آدم خوب همیشه همیتره نه پیش که رفتم گفتم مولا صاحب ما مردم پاکستان در حق افغانستانیا در حق تمام مهاجرین بسیار زیاد خوبی کردی مو تمام زندگی تو خو میلیون ها افغانستانیا را مو پناه دادی کمپا جوړ کړي خوراک شمیدي مکاتب جوړ کړي بریزنا درس هم مدي دیگه اینا را صلاح هم مدي پاکستان اینا را بسیار کومک کړه مره د ایران اینا د زندان فوتوکاپی ویزه مقد پاسپورت موجوده مره د ایران از خاطر پیسې ما پولیسا گرفته مره یعنی افغانی گفته ده افغانستان رهی کده قصه ما تمام راپور تحقیقات ما تمام موجوده مو خودم یگو گناه هم نکردی یا هیچ کس پرداختش نه یا مو ایرانی مو ده کجا شونی یک دم گفت که سرور قومای تیا مکتوب سرور قومای ما مگر خدا یار جان سرور گفتم خدا سرور بلده بندگی نگاه کنه و دیگه در کس نمخره گفت چرا در کس نمخره گفتم مو هم بخز روزا مایی با قرآن اگه چای سلاسه ده باشه یا مقص بیله که مو اینمیج در زندان خو ما سیگریت کشنه نمیتنی مو خو آدم سیگریتی دیگه مور نمیلک سیگریت هم بکشی بیا برید دفتر قرار میتر خوب بسیار با خدا یک قسم سلا پیدا کنه میتر از دیست نگرفته د دیست راست خود دیست شب مر گرفته سیده مر برد دفتر سرور کما گوش کن بعض دوستا درو مگه دنیا دا کجا رسیده تو تاریخ مگه گوش کن نه یعنی گبار د زندگی نشنیدین افغانستان چی حال بود د کجا رسیده این الله د دفتر سرور کی بر سرور از راه زیشت رو بچه سرور گفتینی خو هزاره تا یک قومای تا ما کمی تابال میرم قبول نکده که قومای ما مو کرچ میگی تو ازای می سرور ایج نمگه که آن مازه می تابال رو بچه گفتی تو نمیشه گفت هر کس یک قوما داره هر کس د مشکل که گیر ما د دفتر بیا قومایش بود بریش خوبتره که نبود بیچاره مشکلات میبینه تو کی هستی چاره قد از یا خوبی نمونه خلاصه سرور شرم شد گفتله مکتوب نوشته کو د زندان مکتوب نوشته کو که اینا را صبح بیاره ما صبح اینا را وزارت خارجه ریم این برادر جان عزیز سرور علی چیز مگه گوش کن قوما میگوی گودن آدم این ترنا سرور مگه که کاغذ نیه هیچ تو بگرده اوست میگرده مگه کاغذ نیه یک دنه اخبار دو ورق والا روزنامه قوما یک دنه روزنامه بلی ٹیبل پورتاو بود که اشتباه شده بود یک سیزو چاپ نشدد سفید مندد ما قرار قدیس خو گرفتم منجی یک امور منتی کدم امیر تاویلی ملا صاحب کدم ملا صاحب بلی زندان آرڈر کد که اینا را شما صبح فوری صبحگاه در زندان پس ریکن یہ آدم آزاد شده باقاعده نوشته کد که آدم آزاد شده ولی که مو زندان رفته خب یک نقل دیگه زیاد مرفت ازی پیش کسته پیش ازی که ملا قد مریبوریش نه خدای مخصد دنه قد صد دنه در سفارت پاکستان رسیده اینالی ای گبرم تباله قد شما نقل نکردم که بسیار کلان آدم که اصل خو نفر استخبارات پاکستان نامش نمیگرم که بسا اینجی جنجال میشه برای دیگه پروگرام ما خودن چون مفهمین او کسته نفر ازو بودک او سفیر پاکستان در هرات بودک کنسل جنرال چی بودک بس او کسته خود چی شیعه بود و چیزی که ڈرائیور چپراسی چوکیدار مالی هر چیز کی بود شیعه لگنده بود یک روزی دو دنه از استاف خورا از عملی سفارت خانه را دو نفر را
یک ویزا افسر به نام وزیر علی بود، دو دنی دیگهش نامش زیاد برفته. اینا را رئی کرد در زندان. همون روز کس خب آواز آمد بسم جارچی آمد که وکیل رضای پاکستانی نه وکیل احمد پاکستانی او بیخی مر وکیل احمد بود، چون در ایرات وکیل احمد رواج بود و نام وکیل احمد غدر بود. ایتر رضا وکیل یا هیچ جگه گو نام نبود نه. همون دانی مردم شدت همین جارچی که دانی دروازه سم شد جیغ میزد وکیل احمد پاکستانی بیا ملاقات. ما باز ایران شدیم کی ملاقات پس چی پدر نالتی این دفعه کی هم ده ملاقات رفتم کی سه نفر ششتا قدم پشتو گپ مگا مام قد زیا پشتو گپ زدم بره مو چیری ورده موسم چیری بود پیشترم قد شما گفتم نه چاکا گیلاس موسم چیری بود چیری از ایران مایا بسیار پیرایمویا ارزان امستا تر ارزان وقت خیرات علی چیری هم ده چیری ورده بادرنگ ورده کم زرال بخارا ورده بیچاره کو بس از جیب کو بر کدا پیسہ هم دیگه ما عبدالحمید را گفتم که تو خو پیسې ازنار نگری پیسہ رو بگر ما کم نه ما پیسہ نمیگرم گفت شما د خط خو نوشته کردین که مو خرچه نداری ما گفتم مو د خط خو ایرم نوشته کرده که مو اینجا قوم زیاده قبال قومای مو خبر نیه مو خرچه نداری قومای مو که خبر شنه بس مو به خرچه نمومنی بزی گفت لان پیسہ رو بگیرین دیگه ما گفتم نه پیسہ رو مو نمیگری مو میوهش رو گرفتم ما گفتم یک مهربانی کن کوشش کن بلده از مو که مو را از اینجا آزاد کن بعد از به آزادی مقدر کوشش کن مو را زندان بر کن بزی گفت کیا را اینجا خو پاکستانی قدر مایا ده جیل ایران ما که مایم قدرنا گپ بگم پاسپورت داره شناخت کارت داره مگر اونا پاکستانی نیه یک چیز ما احتیاط کردم ای گرس پشتو گفته رہی ما اردو گفته رہی ای پشتو گفته رہی ما قدرزی اردو گفته رہی ما ای تصادفی مشاهده ما بخاطر ازی گفته رہیم که ای باور کنه که ما پاکستانی آخر چه گفته یار تو چی رنگ پاکستانی اینجا خو پاکستانی قدر مایا قنداریا زیاد مایا پاسپورت پاکستانی داره شناخت کارت پاکستانی داره وقتی ما که گپ بگم معلوم میشه که اونا پاکستانی نیه خالی شناخت کارت پاسپورت پاکستانی هر رنگ حاصل کرده ما گفتم نه ما پاکستانی ما ماستر کردم در یونیورسیتی خواندم جرنالیزم خواندم خلاصه یک بلوغ نقلا کردم ای از ما کلو سوالا پرسان کرد وزیر خارجه کی وزیر داخله کی ما خوب گفتم که ما پیپلز پارتی والایم بعد از وقتی بعد گورنر بلوچستان ای از یاد ما رفته بود همو گورنر بود که نام سے زیاد رفتن فوری که دختر شی بیچاره معذور بود خنا معذور کی گرفتار نتونستیم باز مگر نام گورنر محاکم یاره یک نام گورنر بلد نیم دیگه هر چیز کی موگی بوگی بلد خلاصه اینا هم از ما اول گرفته بود رفته بود اینا هم الاول کرده بود بس اینجی کستا امروز قاضی قول اردو بلیب دو توٹے اخبار یک اینو قص توٹا بدراس کدی مگم قچ مبالغه نه اینو قص بده مرم قدیس بچیر کدم تاولی سرور کدم امور مولا نوشته کد که ایدگاه آدم زندانی ازی ختم شده یا آزاد شده صبح رگاه باید دا قول اردو برسنده دیگه اوشی بسیار دلچسب قصه صبح منم که قلف پیدا نمشد که دیس ما قلف کنه بس پیردار پیدا نمشد که مورا ببرا تا عدالت را بس تفنگ پیدا نمشد که پیردار تفنگ داشته باشه 1000 جنجال اونایش باز از این بات قد شما نقل سلامت باشین تشکر